مهمان‌های عزیز، اگر میخواد یک رابطه عالی داشته باشید، دست از بی‌ارزش کردن خودتون بردارید. برای خودتون ارزش قائل باشید و وارد رابطه‌ای نشید یا توی رابطه‌ای نمونید که طرف مقابلتون براتون ارزش قائل نیست و بخواد حتی به عنوان یک کالا به شما نگاه کنه که هر وقت دلش خواست اون ارزش و بهایی که خودش دلش میخواد رو به شما بده و اون برچسب رو روی شما بزنه. کسی که یک ملکه هست هیچ وقت تاج خودش رو پایین نمیاره. در عوض کاری که میکنه اینه که بهترین و بالاترین انتظارات رو از طرف مقابلش داره. و شما نمیتونید هیچ مردی رو جذب کنید زمانی که برای خودتون ارزش قائل نیستید، زمانی که خودتون به خودتون ارزش نمیدید. و یک انسان وقتی که خودش به خودش بها نده و برای خودش ارزش قائل نباشه، هیچ وقت طرف مقابلش هم بهش بها نمیده و براش ارزش قائل نمیشه. پس برای کسی که فقط میخواد شما رو برای لحظه‌ای داشته باشه یا مدام در حال رفت و برگشت هست، وقتتون رو تلف نکنید. اجازه بدید کسی وارد رابطه با شما بشه که ارزش و بهای شما رو میدونه و قدر شما رو میدونه و مثل یک ملکه با شما رفتار میکنه. نه اینکه بخواد به شکل‌های مختلف با رفتارهای مختلف شما رو آزرده کنه، به شما آسیب بزنه و بعد شما بخواید مدام به هر شکلی که شده تلاش کنید که اون شخص رو از خودتون راضی نگه دارید. چرا؟ به چه قیمتی؟ چرا به عنوان یک مهربانو تو باید شخصی باشی که دنبال طرف مقابلت باشی؟ چرا تو باید شخصی باشی که میخوای بجنگی برای حفظ طرف مقابلت؟ چرا تو باید شخصی باشی که همه تلاشش رو داره میکنه که طرف مقابلش رو از خودش راضی نگه داره به قیمت پایین آوردن ارزش خودش، شخصیت خودش، عزت نفس و اعتماد به نفس خودش؟ آیا این رابطه میتونه دوام پیدا کنه؟ یا اگر توی رابطه‌ای هستید که طرف مقابلتون مدام توقع داره که هر جوری که دلش میخواد با شما رفتار کنه، شما از رویاهای خودت بگذری، از خودت بزنی به خاطر که بخوای مدام اونو راضی نگه داری و بعد هم یک لبخند بزنه و احساس کنه که اوه من چقدر ارزشمندم، من چقدر خوبم که این زن هر کاری حاضره بکنه به خاطر اینکه منو داشته باشه. یه بادی به قبقب میندازه و از بالا تو رو نگاه میکنه در حالی که انگار پاشو گذاشته روی تو و تو رو داره له میکنه. و اجازه این اتفاق رو کی بهش داده؟ خودت بهش دادی. تویی که به خودت بها ندادی. تویی که رویاهای خودت رو فراموش کردی. تویی که یادت رفت از یک رابطه چی میخوای. تویی که یادت رفت امنیت از یک رابطه میخوای. تویی که یادت رفت آغوشی رو میخوای که در اون آغوش احساس آرامش داشته باشی، احساس امنیت داشته باشی. بدونی اگر کسی تو رو میبوسه، اگر کسی داره تو رو لمس میکنه، اگر کسی داره تو رو نوازش میکنه، با تمام وجود داره این کارو میکنه. نه اینکه بیاد به تو به عنوان یک وسیله برای رفع نیاز خودش نگاه کنه، یا اینکه به عنوان یک کنیزکی که آورده توی زندگی خودش که براش بشوره، بسابه، بهش محبت کنه، نقش یک مادر رو براش بازی کنه، همه جوری بهش توجه کنه، نیازهای جنسیش رو رفع کنه و اون آقا یه جوری رفتار کنه و یه جوری زندگی کنه که تو انگار اومدی و هستی فقط برای رفع نیاز اون و خودت هیچ جایگاه و ارزش و منزلتی نداری. انسانها شخصیتی که دارن اینه که زمانی که دلشون میخواد چیزی رو به دست بیارن، دوست دارن برای داشتنش تلاش کنن، برای داشتنش بجنگن. اما وقتی که خیالشون راحت باشه از اینکه چیزی رو دارن، اونو یه گوشه میندازن، میگن من اینو که دارم، خیالم هم راحت همیشه هست. و این خاطر جمعی رو خودمون میدیم به طرف مقابلمون. نه اینکه من بخوام بگم باید بد رفتار کنیم، باید با طرف مقابلمون یه جوری رفتار کنیم که مدام بخوایم آسیب بزنیم بهش، یک سری ترس‌های واهی بهش بدیم، اعتماد به نفسش رو بیاریم. اصلاً
ببینید معقولانه در عین حال که داریم انرژی زنانه خودمون رو حفظ میکنیم، انرژی مردانه درون خودمون رو متعادل میکنیم، در عین حال وقتی که این دوتا رو داریم متعادل میکنیم میفهمیم کجا باید محبت کنیم، کجا باید مثل یک ملکه رفتار کنیم، کجا باید پامون رو بندازیم روی پامون و اجازه بدیم مرد وظیفه خودش رو انجام بده، کار خودش رو انجام بده و کجا باید همراهی کنیم با مرد، کجا باید بهش مشورت بدیم، کجا باید اجازه بدیم که خودش مسیر رو مدیریت کنه. و همه این کارها رو زمانی میتونیم انجام بدیم که بتونیم این دوتا انرژی رو متعادل کنیم که توی ویدئوهای مربوط به متعادل سازی انرژی زنانه و مردانه الهی در رابطه با این موضوع من خیلی صحبت کردم. حتما ویدئوها رو ببینید، تگ میکنم ویدئوها رو ببینید. اما برگردیم به ارزش‌های خودمون. تا زمانی که به یک نفر احساس نیاز داشته باشی، تا زمانی که احساس کنی تو کامل نیستی مگر اینکه کسی رو که دوستش داری در کنار تو باشه و اون این احساس کامل بودن رو به تو بده، تا زمانی که اون حس وابستگی رو داشته باشی، مطمئن باش حتی اگر اون شخص توی رابطه با تو عشق زیادی نسبت به تو داشته باشه، یه جا اشباع میشه، فنجون تو خالی میشه، تو میافتی به گدایی محبت و اون رفته بالا، فنجونش پره و تو رو ترک میکنه. این یک داستان دردناکه، یک داستان غم‌انگیزه، اما واقعیته. واقعیتی که نه تنها در جامعه ما، در کل دنیا حکم میکنه. یک حقیقت محض. و چرا داره این اتفاق میافته؟ زمانی که یک مهربانو اجازه میده مرد برای داشتنش، برای دیدنش، برای بودنش تلاش کنه و این حق رو از مرد نمیگیره و مثل یک بلکت میاد رفتار میکنه، مرد تلاشش رو برای داشتن این زن میکنه. اما زمانی که زن میاد همه جوره تلاش میکنه که بهش بگه من هستم، هر کاری بخوای میکنم، جونم هم برات میدم، اصلا همه زندگیم تویی، اصلا من هیچی از تو نمیخوام جز بودن تو، جز حضور تو، فقط تو باش، دنیای من قشنگه. بعد مرد میاد نگاه میکنه میگه این چرا اینقدر حس نیاز به من داره؟ چقدر بی‌ارزشه، چقدر قدر خودشو نمیدونه، چقدر خودشو دوست نداره. ببین ما مهربانوها خیلی درکتون میکنم و من این روزها رو طی کردم. من این آدم بودم، نه به خاطر اینکه بی‌ارزش بودم، نه، اتفاقا توی رابطه‌ای بودم که طرف مقابلم از هر نظری میگفت تو بهترینی، تو عالی ترینی، تو فوق‌العاده‌ای. اما یه روز یه جا همین آدمی که خیلی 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 سطح انرژیش رو پایین تر از من میدید و من مدام تلاش کردم که ببرمش بالا، به خاطر که عاشقش شدم، به خاطر اینکه وابسته شدم، به خاطر اینکه درگیرش شدم، به خاطر اینکه انرژی های زنانه وجودم سمی شد، به خاطر اینکه همه دنیام رو محدود به اون یک نفر دیدم، من اومدم پایین پایین و اون رفت بالای بالا. و دقیقاً روز آخر، لحظه های آخر، در عین حال که به من گفت رویا تو خیلی خوبی، تو عالی هستی، تو هیچی توی رابطت برای من کم نذاشتی، اما یه جا گفت تو یه روزی خیلی قدرتمند بودی، تو یه روزی وقتی که من میخواستم تو رو داشته باشم، آرزو داشتم که تو رو داشته باشم، هر جایی، توی هر جمعی که تو رو دیده بودم، بین همکارات که دیده بودمت، تو یکی دیگه بودی و تو آرزوی بزرگ من بودی. خیلی قوی بودی، خیلی قدرتمند بودی، میدرخشیدی، توی رابطه هم این حرف رو میزد. اما یه جا من این قدرت رو از دست دادم و خیلی راحت
طرف مقابلم همینو بهم گفت. تو دیگه اون آدم قوی نیستی. من روزی که تو رو دیدم با یک زن قدرتمند مواجه شدم. حالا نه اینکه هنرهای من کم شده بود، نه اینکه محبت من کم شده بود، نه اینکه عشق ورزی من کم شده بود. هیچ کدوم کم که نشده بود، هیچ خیلی بیشتر شده بود. اما من چی رو از دست دادم؟ بهت میگم که بدونی تو هم چی رو از دست دادی. یا اگر از دست ندادی و توی رابطه هستی، مراقب باشی که از دستش ندی. تو پر از انرژی هستی. نور عشق، انرژی رحمت که ارزشمندترین انرژی وجودت هست. همه اینایی که درون تو هست، زمانی که توی رابطه با طرف مقابلت هستی، تلاش میکنی به خاطر اینکه دوستش داری، به خاطر اینکه احساس خیلی خوبی بهش داری، به خاطر اینکه یه جاهای نقش یک مادر رو داری براش بازی میکنی یا مدام دلنگرانش میشی، هر چی انرژی داری میای خالیش میکنی درون اون آدم. اونو پر میکنی، ظرف اون آدم رو پر میکنی و خودت ذره ذره خالی میشی. مگه میشه این ظرف خالی بشه، این پر بشه، بعد این حالش بد نشه؟ بعد اینی که قدرت پیدا کرده، بالا رفته، از بالا به این نگاه نکنه، در صورتی که این اینجا بوده، این اینجا بود. نمیخوام بگم که یکی همیشه بالاست یکی همیشه پایین، اصلا من میگم همسط، هر دو همسط بودن، اما این اومد خالی شد، اومد پایین، این بالا موند. چرا؟ قشنگای من، عزیزای دل من، مهربانوهای زیبا، ملکه های قشنگ، چرا اجازه بدیم زمانی که کسی قدر ما رو نمیدونه بره و بیاد؟ چرا اجازه بدیم زمانی که کسی قدر ما رو نمیدونه، نمیفهمه معیار ما برای زندگی، برای رابطه چیه؟ نمیفهمه اگر داریم تلاشی میکنیم، اگر داریم عشق می‌ورزیم، اگر داریم هر کاری میکنیم که قدرت بدیم به طرف مقابلمون، در حالی که خودمون قدرتمند هستیم اما میخوایم همه اونو بهش بدیم، نمیفهمیم که داریم خودمونو میکشیم پایین و میکوبیم زمین. به چه قیمتی؟ این طبیعیه، ارزشمون میاد پایین، بهامون میاد پایین و طرف مقابل مثل یک خرده نون با ما رفتار میکنه. به درد نمیخوره. یه مقطعی بود، الان دیگه نمیخوام. اوه، قدرتمند شده، بالا رفت، دیگه تو رو میخواد چه کار؟ و تویی که الان بهش نیاز داری، تویی که اگر بهش محبت کردی، این محبت رو نسبت بهش داشتی که محبت ازش ببینی. هر قدمی براش برداشتی، در اصل دلت میخواست که اون این قدم ها رو برات برداره. زمانی که براش هدیه خریدی با عشق، در اصل توی قلب دلت میخواست اون این کار رو برات بکنه. حس امنیت بهش دادی، دلت میخواست اون بهت این حس امنیت رو بده. وفادار بهش بودی، هر جا تو هر موقعیت و هر شرایطی حس وفاداری رو بهش دادی، به خاطر این که میخواستی بهش بگی ببین من به تو وفادارم، من عاشقتم. این وفاداری رو از اون میخواستی. یعنی طلب درون تو بود تمام کارهایی که برای اون آدم انجام دادی و با عشق انجام دادی. و بعد اومدی خودتو خالی کردی، آوردی پایین، همه اینا رو بهش دادی و نفهمیدی که با این کارهایی که داری انجام میدی و در مقابلش چیزی از طرف مقابل دریافت نمی کنی. رفتار اشتباه داری میبینی، بی‌توجهی داری میبینی، اونم این عشق رو به تو نمیورزه، اونم این توجه رو به تو نداره، اونم خیلی جاها تو رو تنها میذاره، اونم زمانی که بحث تفریح و خوشگذرانی های خودش باشه، فقط هدف خودشه، اما اگر تو دلت بخواد یه جایی تفریح خودتو داشته باشی، جلوت رو میگیره. آدمی که تو رو با همون قدرتت نمیپسنده و زمانی که کنار تو قرار میگیره، به جای اینکه افتخار کنه به اینکه طرف مقابل هم یک زن ارزشمنده، یک زن قدرتمنده،
و تو رو اینجوری بخواد، به جایی که این رفتار رو با تو داشته باشه، میاد چه کار میکنه؟ از این رویات بگذر. این کار رو دلم نمیخواد انجام بدی. حالا کار اشتباهی نیست، رؤیاهای تو هست، هدفهای تو هست. میاد ذره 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 خورد اینا رو از تو میگیره و خودش رو تغذیه میکنه و خودش از طرف دنبال اهداف خودشه. به خودش میرسه، به بدنش میرسه، به خواسته هاش میرسه، به تفریحش میرسه. من نمیگم هیچ کس نباید این کارو بکنه. اصلا یکی از انرژی های زنانه الهی اینه که اجازه بده مرد رها باشه. رهایی در عرف، نه اینکه یکی ببخشید خیلی عذر میخوام یه مردی بخواد هر کاری دلش میخواد بکنه، اسمش هم بذاره من آزاد میخوام باشم و نیاز به آزادی دارم. اصلا در حد معقول که آسیب به هم نزنن این دو طرف و خودش بخواد هر کاری که دلش میخواد بکنه اما جلوی تو رو بخواد بگیره. این مرد مال رابطه تو نیست. اما مردی که قدر تو رو میدونه، مردی که هنر تو رو میبینه بهت افتخار میکنه، مردی که رفتار زیبا از تو میبینه، وفاداری تو رو میبینه، با عشق با تو رفتار میکنه، این مرد مردیه که لایق حضور و بودن در کنار تو هست. زمانی که یک مرد رو سیر میکنی، زمانی که هر کاری برای یک مرد میکنی، مرد ازت فرار میکنه. اما زمانی که استانداردهای خودت رو مشخص میکنی، حد و مرزهای خودت رو مشخص میکنی، برای خودت برنامه داری، برای خودت هدف داری، مدام دنبال مرد نیستی، کجا میره، کجا میاد، چه کار میکنه، چه کار نمیکنه، پیگیر نیستی، برای رابطت ارزش قائلی. اگر این رابطه ای هستش که مال منه، من براش ارزش قائلم. و وقتی که اینجور رفتار کنی، این مرد میگه اون قدرت خودشو داره، اصلا نگران نیست که منو از دست بده. به خاطر همین اون میترسه که تو رو از دست بده. تو برای دیده شدنت نیاز نیست التماس کنی. تو برای دیدن شدنت نیاز نیست فریاد بزنی. مردی که بخواد تو رو ببینه، میبینه. مردی که بخواد برای تو وقت بذاره، میذاره. قرار نیست تو مدام یادش بدی این کارو برای من انجام بده، این هدیه رو برای من بخر، این رفتار رو با من داشته باش. زمانی که تو به خودت بها میدی، تو برای خودت ارزش قائل باشی، مطمئن باش مرد رفتار خودت رو که نسبت به خودت ببینه، اون رفتارهای درست رو نسبت به تو داره، به تو بها میده، برای تو وقت میذاره. پس نمیتونیم بیایم بگیم این شخص به من بی احترامی کرد، به من بها نداد، رفتار خوبی با من نداشت چون خودش بد بود. نه، من اجازه دادم اینو بپذیریم. زمانی که من عاشق خودم باشم، من به خودم بها بدم، من برای خودم وقت بذارم، من به خودم برسم، من زمانی رو برای خودم داشته باشم، خلوت خودم رو داشته باشم، مرد به من بها میده و منم که مشخص میکنم دیگران چجور با هم رفتار کنن. اما زمانی که دنبال مرد بدوم، زمانی که بخوام التماسش کنم باش تو رو خدا، زمانی که بخوام بگم من بدون تو میمیرم، اگه تو نباشی من نمیتونم زندگی کنم، اون مرد میره، فرار میکنه، 2 تا پا داره، 2 تا پای دیگه قرض میکنه و میره، میگه اوه داره نفسم میگیره، این آدم همه جوره به من نیاز داره و این بار سنگین رو تو داری روی دوشش میندازی به خاطر اون حس نیازی که به اون داری. و دلیل این کارت چیه؟ اینه که ترس داری، ترس از دست دادن، نگرانی که طرف مقابلت رو از دست بدی. اگر قبلا حتی از رابطه های قبلیت آسیب دیده باشی، این ترس بیشتر درون تو هست. و من توی ویدئوهای قبلی گفتم که عزیزای دلم، زمانی که نگران باشید، زمانی که احساس منفی نسبت به یک مرد داشته باشید، زمانی که با زخم‌هایی که از روابط قبلیتون دارید وارد یک رابطه دیگه بشید، باز هم روابطی مثل اون یا حتی بدتر از اون رو جذب میکنید و اجازه نباید بدید که این اتفاق براتون بیفته. یک زن زخم خودش رو درمان میکنه، به خودش مدتی رو اجازه میده، فرصت میده که تنها باشه، توی خلوت خودش میمونه، توی تنهایی خودش میمونه، از سر نیاز، به خاطر نیازهایی که داره وارد رابطه نمیشه. چرا؟ چون یک زن قدرتمند میدونه زمانی که
حالش بده، زمانی که احساس نیاز داره، زمانی که انرژی رو به خودش بر نگردونده، زمانی که قدرت خودش رو پس نگرفته، باز هم ممکنه اشتباه انتخاب کنه. یا حتی اگر انتخاب درستی داشته باشه، به خاطر اون زخم‌هایی که هنوز درمان نشده، اون خاطرات از رابطه قبلی که داره، اون نگرانی‌ها، ترس‌ها، استرس‌هایی که از رابطه قبلیش داره، این رابطه‌اش رو خواه ناخواه خراب میکنه. چون هنوز درون خودش زخمه، چون هنوز خودش نگرانه، چون تا یه رفتار کوچیکی از طرف مقابلش ببینه، زود به خاطر آسیبی که از رابطه قبلیش دیده میاد این رابطه رو با رابطه قبلی مقایسه میکنه. و یک زن قدرتمند به خودش این فرصت رو میده که پاک شه از انرژی رابطه قبلی. چرا؟ چون میخواد یک رابطه خوب رو تجربه کنه و میدونه و مطمئنه که مردی وارد مسیرش میشه، توی راهش میاد که قدرش رو بدونه، مردی رو جذب میکنه که لایقش باشه. زمانی که خودش با خلوت خودش لذت برده و کنار اومده، زمانی که یاد گرفته قدرتش رو پس بگیره. یک زن قدرتمند روی عزت نفسش میاد کار میکنه، اعتماد به نفسش رو بالا میبره، با قدرت توی جمع حاضر میشه. آدمی نیست که وقتی وارد جمع میشه بخواد انرژی خودش رو دستکاری کنه که خب من الان میخوام یه جوری رفتار کنم که نظر همه رو جلب کنم. اصلاً این یعنی دستکاری توی انرژی خودت. اینقدر اعتماد به نفس داره که قدم‌هایی که برمی‌داره میدونه اون قدم‌هایی که برمی‌داره نظر دیگران رو جلب میکنه، خواه ناخواه نگاه هر مردی رو جلب میکنه. چرا؟ چون انرژی درونیش رو بالا برده، چون جذابیت درونیش رو بالا برده، چون یاد گرفته چجوری با خودش برخورد کنه، چجوری با عشق با خودش رفتار کنه، به خودش بها بده، معیارهای خودش رو داشته باشه، استانداردهای خودش رو داشته باشه، حد و مرزهای خودش رو داشته باشه توی رفتار با خودش و با دیگران. برای دیگران حد و مرز و خط قرمز مشخص میکنه و وقتی که توی هر جمعی قرار بگیره میدونه همه نگاش میکنن به جذابیتش، به لوندیش، به اعتماد به نفسش، به قدرتش. و اونجاست که این زن هست که دیگه انتخاب میکنه کی کنارش باشه، چون خودش رو یک انسان کامل میبینه، چون انقدر انرژیش بالاست که میدونه بدون مرد هم میتونه با قدرت زندگی کنه. و اگر مردی قرار وارد رابطه با اون بشه، نمیاد برای کامل کردن اون، میاد که با هم همراه باشن، هم مسیر باشن و اون زندگی رو که خودش عاشقانه داره برای خودش میسازه الان با همراهی یک مرد برای خودش میسازه. اما درگیر مرد نیست، پیگیر مرد نیست، ترس از دست دادنشو نداره، از رویاهاش به خاطر مرد نمیگذره، به خودش بها میده، ارزش و بهای خودش رو به خاطر یک مرد پایین نمیاره. اگر جایی بی احترامی دید از طرف مقابل، همون اول براش مشخص میکنه که حقی نداری این بی احترامی رو نسبت به من داشته باشی، این جزء خط قرمزهای منه. به خودش بها میده، برای خودش وقت میذاره. عشق بی قید و شرط رو هم نسبت به خودش داره، هم به طرف مقابلش داره. و زنی که این کارو میکنه هر مردی رو جذب میکنه. زنی که این کارو میکنه حتی اگر مردی توی رابطه باهاش بوده و قدرش رو نمیدونسته، بهش بها نمیداده، وقتی که ببینه این زن قدرتمند شده، اوه ببین چقدر عوض شده، یه آدم دیگه شده، وای چقدر جذابه، چرا اصلا من این آدم رو دارم یه شکل دیگه میبینم. مثلا این رویای قدیم نیست، خیلی عوض شده. ببین چه جور حرف میزنه، ببین چه جور تو جمع رفتار میکنه، ببین نگاهش چجوریه، ببین سرشو چه جور بالا میگیره. تاج ملکه بودنت رو میبینه، این درخشش درونت رو میبینه، اون ارزش و بهایی که داری رو میبینه، چه از نظر ظاهری و فیزیکی و جسمی
و چه از نظر درونی که ارتعاش درونی تو باعث میشه که اون حسش کنه. حتی مردی که از نزدیک تو رو نمیبینه، از رابطه با تو خارج شده، عزیزای دلی که توی مرحله جدایی هستن و میگن چجوری طرف مقابلمون میخواد بفهمه ما چقدر عوض شدیم. اولا که اینو میگم، ما به خاطر کسی قرار نیست تغییر کنیم. ما به خاطر خودمون تغییر میکنیم چون لایق زندگی خوب هستیم. ما به خاطر خودمون قدرتمند میشیم چون که خودمون رو لایق یک رابطه خوب میدونیم، لایق یک زندگی خوب میدونیم، چه کسی کنارمون باشه چه نباشه. چون اهدافمون، رؤیاهامون برامون مهمه. چون این زندگی رو یک بار تجربه میکنیم و میخوایم سهممون از این زندگی بگیریم. پس شادی و خوشبختی و خوشحالیمون رو در گروه بودن هیچ کسی نمیبینیم. و وقتی که اینجوری باشیم، این انرژی رو مرد حتی اگر فرسنگ ها از تو دور باشه حس میکنه. کسی که توی رابطه با تو بوده، تار اتریش هنوز اتصال داره به تو، حسش میکنه. چرا میگن قطع تار اتری؟ حتما در رابطه با این موضوع هم ویدیو آماده میکنم، باهاتون به اشتراک میذارم. چون که تا زمانی که این تارها به هم وصله، انرژی ها داره تبادل میشه و زمانی که کسی مدام حس دلتنگی داره، حس ناراحتی داره، پیگیر طرفشه، رهاش نکرده، به این نقطه نرسیده، مدام داره اون طرف رو تغذیه میکنه و پسش میزنه. هی میگه چرا نمیاد؟ من عاشقشم، من بدون اون میمیرم، من دیوونه دارم میشم. چرا نمیاد؟ چرا؟ چون تو داری تغذیهش میکنی از طریق همون تار اتری که بهش متصله، حالا هر جای دنیا که باشه. این تلپاتی و این ارتباط قدرتمند وجود داره. پس عزیزای دلم، کارهایی که بهتون گفتم رو انجام بدید. مطمئن باشید زمانی که به این نقطه برسید، زمانی که اینجوری رفتار کنید با خودتون، هر کسی رو جذب میکنید، هر رابطه قشنگی رو جذب میکنید و اون موقع این شما هستید که انتخاب میکنید زندگیتون و روند زندگیتون به چه شکلی باشه. عزیزای دلم، اگر نظری، پیشنهادی دارید و یا هر حسی دارید، حتما برام بنویسید. اگر ویدیو رو لایک نکردید، حتما لایک کنید که دیگر عزیزانم از این آگاهی بهره مند شن. اگر مهمان صفحه من بودی، خوشحال میشم که صفحه منو سابسکرایب کنی و با من و همراه من باشی و از ویدیوهای دیگه بهره مند بشی. و در نهایت با عشق بهت میگم که تو لایق عالی ترین و زیباترین زندگی هستی. خیلی دوست دارم. یا حق، خدا نگهدار.